خوش برگشته به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد بچه کلین استپ صحبت بکنیم. یکی از موارد بسیار مهم توی تبلو پرپ کلین استپه. یعنی شما هر کاری قراره انجام بدید، از جمله اسپلیت ها، کلین ها که فاصله ها رو برداری، آپر کیسش کنی، لابر کیسش کنی، اعداد رو از حروف جدا بکنید، یا اون اسپیس های وسط رو جدا حذف بکنید، یا اسپیس های اول آخر رو جدا بکنید. خب از این اتفاقات بسیار میافته و ما تو ویدیوهای مختلف در مورد هر کدوم صحبت میکنیم و هر کدوم به صورت جداگانه ویدیو میگیم، چون کلین استپ گزینه بسیار مهمیه و توی اینکه بخوایم شیپ داده هامون رو درست بکنیم گزینه‌ایه که خیلی خیلی به کار ما میاد. پس ما در مورد هر کدوم از اینا به صورت جدا صحبت میکنیم. سپاسگزارم بابت لایک، کامنت و سابسکرایبتون و اینکه این ویدیوها رو با دوستانتون به اشتراک میذارید. من امیر هنرمندم. بریم ادامه ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. همونجور که دارید میبینید جدول اوردرز من فراخونی شده و قدم بعدی برای اعمال تغییرات اینه که من از این به علاوه استفاده بکنم و گزینه اول کلین استپس رو بزنم. خب همون اول من میتونم بیام اینجا رینیمش بکنم و میتونم دیسکرایپشنم بهش بدم که چه اتفاقی افتاده و من چه چیزایی رو تغییر دادم تو این استپ، که میتونیم توی دیسکرایپشنش قرار بدی که تیم ورک راحت بتونه بفهمه که چه اتفاقاتی رو این استپ افتاده. تو قدم اول من میخوام بیام ستون اوردر آیدی رو که نوشته CA منطقه خرید، سال خرید و آیدی مشتریمو جدا کنم به 3 تا ستون مختلف و بیام تایپش رو تغییر بدم، رینیمش هم اون ستون رو بکنم. این ویدیو فقط مخصوص اسپلیت، رینیم کردن اون ستون ها و هاید کردن ستون یا ریموو ستونی که ما نیازش نداریم. پس من قدم اول، ببینید من اینجا رو آیدی چیزیه که من نیازم نمیشه، پس من میام اینجا و این فیلد رو ریموو میکنم. ببین از 21 فیلد شد 20 فیلد، درست شد. پس رو آیدی رو من کلا برش میدم چون نیازی به رو آیدی ندارم. دقت بکنید توی بخش چنج هم براتون میذاره، این بالا هم آیکونش هست که اومده نوشته ریموو فیلد رو آیدی. پس من رو آیدی رو حذفش کردم. قدم دوم میخوام بیام اسپلیت بکنم. روی ستونی که میخوام کلیک میکنم، از این 3 نقطه مور آپشن استفاده میکنم، از گزینه اسپلیت استفاده میکنم که 2 تا حالت داره، اتوماتیک اسپلیت و کاستوم اسپلیت. اینا چه تفاوتایی با هم دیگه دارن؟ اتوماتیک خودش میاد سپریکتور بین دیتات رو پیدا میکنه و به تعدادش میشکنه. یعنی شما اگر 2 تا سپریکتور داشته باشید روی 3 تا ستون این تقسیم رو انجام میده. خب این گزینه خیلی جذابیه برای من دیگه، پس من از حالت اتوماتیک خیلی میتونم راحت تر استفاده کنم. اما کاستوم اسپلیت چی؟ کاستوم اسپلیت شما سپریکتور رو خودت مشخص میکنی و میگی چند تا ستون نیاز داری. مثلا من CA رو شاید، مثلا CA مخفف بچه کالیفرنیا است دیگه، من شاید اصلا اون CA رو نیاز نداشته باشم، فقط سال خرید رو نیاز داشته باشم یا آیدی مشتری. اول بریم اینو با هم دیگه ببینیم. پس من میام اینجا میگم که چی؟ از آخری بیا یه ستون برای من اسپلیت کن. چی؟ دش. سپریکتور من دشه. بریم با هم دیگه ببینیم میتونه این کار رو انجام بده. بعد جدا سازی رو همونجور که دارید میبینید برای من انجام داد، خیلی راحت. حالا میخوام برگردم به حالت قبله و میام اینو حذفش میکنم. دوباره میبینید که همون ستون برای من به قوت خودش باقیه. پس من میتونم از فرست یا لست یا آل مثلا بگم که آل، یا بیام بگم از لست 2 تا جدا کن که آیدی مشتری و سالمه. بریم با هم دیگه اینو ببینیم.
اسپلیت کاستوم اسپلیت سپرکتور رو بهش میدم و میگم از لاست بیا 2 تا ستون برای من جدا کن. بریم با هم دیگه ببینیم میتونه این کار رو انجام بده. بله کار رو برای من انجام داد. پس من ستونم رو شکستم به 2 تا ستون متفاوت. خب دوباره برمیگردیم رو حالت اولمون. چرا؟ چون میخوایم از خود اسپلیت اتوماتیک استفاده کنیم. اتوماتیک اسپلیت این رو میزنید بچه نسبت به سپرکتورتون میشکنه. الان دقت کنید نسبت به سپرکتورمون شکست. خب ما اینجا چیکار میکنیم؟ من CA و US رو نیاز دارم. خب شاید کالیفرنیا و خود آمریکا رو من نیاز دارم. اما اینجا نگاه کنید سال خرید اومده رشته تشخیص داده. برای تغییر تایپ داده‌ای روی آیکونش کلیک میکنید و اینو میذارید رو حالت رشته و این عدد رو هم من همین کار رو میکنم میذارم رو حالت رشته. پس من اومدم جداسازی رو انجام دادم. خب من میام این فیلد اوردر آیدیمو حذف میکنم دیگه نیازی بهش ندارم چون اسپلیت هامو انجام داد و داره کار منو انجام میده و اوکی اسپلیت انجام شد. خب پس اینجا هم میتونم اینا رو با دابل کلیک کردن یا کلیک راست کردن رینیم میتونم تغییر بدم اسم فیلد رو. میخوام اینو میذارم یر و بریم ببینیم چه جوریه. از اینجا به بعد دیگه این فیلد من به عنوان یر شناخته میشه. نگاه کنید هر استپی هم که من اینجا انجام دادم روی همون ستون داره برای من نمایش میده. اینجا گفته اسپلیت، اینجا گفته چنج تایپش کردی، تایپش رو تغییر دادی. خب پس من اومدم تو این ویدیو چیکار کردم؟ اومدم یک کلین استپ گذاشتم و در مورد اسپلیت ها صحبت کردیم که دو نوع داریم. اتوماتیک اسپلیت که خودش سپرکتور رو تشخیص میده و کاستوم اسپلیت که خودت میدی و توی کاستوم اسپلیت میتونی بگی که رو چند تا ستون کاستومایزش کنی. اومدیم رینیمش کردیم و تایپ داده‌ایمون رو هم تغییر دادیم. این موارد بسیار مهمیه که بچه توی شیپ داده بسیار کارآمده و شما خیلی ازش استفاده میکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.